دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار خوب باشه. بچه‌های عزیز، یونیت 1 پارت B هستیم. عنوان درس هست The Perfect Date. واژه دیت بچه چند تا معنی داره. یه معنیش میشه تاریخ، مثلا میگیم What's the date today؟ امروز تاریخ چیه؟ امروز چندمه؟ یه معنیش بچه به معنی خرما هست یا رطب، و یه معنی دیگهش یعنی قرار یا قرار ملاقات، که حالا توی این درس اون معنی سومش رو در واقع ما باهاش سر کار داریم. در قسمت گرامر 1B بچه ها ما قرار هستش که simple present رو یک مرور داشته باشیم. در قسمت vocabulary describing people یعنی توصیف افراد. حالا توصیف چی؟ appearance and personality، ظاهر و شخصیت. appearance ظاهر، personality شخصیت. در قسمت pronunciation هم اس و ای اس پایانی واژه رو در واقع صداش رو بررسی میکنیم. در پارت 1 vocabulary and reading describing people. در پارت A بچه listen to 3 women describing their fathers. Which one is Charlotte, the woman with her father in the 2 photos? میگه که به 3 تا خانم در واقع گوش بدین که توصیف میکنن پدرهاشون رو. حالا میگه کدوم یکی از این خانم ها شارلوت هست. شارلوت که بچه ها این خانم و پدرش در این تصویر و این تصویر. حالا ما بایستی با توجه به ویژگی هایی که میگه و ادجکتیو هایی که استفاده میکنه برای توصیف پدرش ما تشخیص بدیم. خب من این قسمت رو پلی کنم براتون. 1.11 1. My dad's very tall and thin, with a big nose. He looks a little bit like a tall, thin bird. He has blonde hair and blue eyes, which is typical of Sweden. His grandmother was from Sweden. He looks a little bit serious, but he isn't really. He's very funny. He has a great sense of humor. 2. I think my dad's very good looking. He's not very tall, a little bit taller than me, and he still has his hair. It was dark, but it's gray now. He's not thin, but he isn't overweight. He's careful about what he eats, and he has an amazing smile. 3. My dad's short and thin, and he wears glasses. He isn't exactly good-looking, but he's not unattractive either. He's very friendly and very talkative. In fact, he never stops talking. اوکی. خب با توجه به توصیفاتی که گفته شد بچه ها، نمبر 2 شارلوت هست. حالا توی پارت بی در واقع همون ادجکتیو ها رو قرار هستش که در واقع بشنویم دوباره. اگه احتمالا بچه واژه‌ای بود که متوجه نشدید don't worry، نگران نباشید، چون الان میخوایم بریم تمام این ادجکتیو ها رو کار بکنیم. این فقط به عنوان یک مقدمه پیشگفتاری هستش بر understanding، در واقع داره understanding رو میسنجه در این تمرین ها. و الان به صورت دیتیل میریم سراغ vocabulary، یعنی بعد از پارت B. خب من 1.12 رو هم پلی کنم براتون. گفته که listen to Charlotte again. What adjectives does she use to describe her father's height, hair, weight and smile؟ گفته که دوباره به شارلوت گوش بدین. کدوم چه صفتهایی رو استفاده میکنه که توصیف کنه قد پدرش رو height، موی پدرش رو hair. بچه hair دقت کنید اینو hair تلفظ نکنید، hair مثل chair. خب موی پدرش رو و وزن پدرش رو weight و لبخند پدرش رو smile. خب بریم ببینیم که کدوم ادجکتیو ها رو گفت. 1.12 I think my dad's very good looking. He's not very tall, a little bit taller than me, and he still has his hair. It was dark, but it's gray now. He's not thin, but he isn't overweight.
He's careful about what he eats, and he has an amazing smile. خب برای height گفتش که not very tall. برای hair گفتش که قبلا دارک بوده، تیره بوده، الان گری شده. گری بچه ها یه معنیش در واقع این خاکستری، ولی خب منظور این هستش که سیاه سفید که قاطی شده دیگه. weight گفتش که نه thinه و نه overweight. و برای smile هم گفتش amazing. He has an amazing smile. حالا بریم سراغ page 150 که ما این adjective ها رو قرار هستش که یاد بگیریم. Describing people توصیف افراد. 1. Appearance 2. Personality. اینجا بچه ها 2 تا question هست که من خواهش میکنم اینو دقت کنین زمانی که میخوایم در مورد ظاهر یک شخص بپرسیم این چه شکلیه. مثلا این پرسش هست، ببینید what does she or he look like. و زمانی که در مورد personality یا شخصیتش داریم میپرسیم، حالا ویژگی های اخلاقیش، what's he or she like. تفاوت 2 تا پرسش رو بچه ببینید. what does he or she look like. what's he or she like. اینو دقت کنید. حالا توی این صفحه من اینو بهتون یادآوری میکنم این ملکه ذهنتون بشه. حالا در پارت A گفته که match the sentences and photos. 9 تا پیکچر داریم، گفته که به این سنتنس ها بایستی وصل کنیم. من تلاش میکنم اینو اینجوری تکون بدم که شما هم جمله رو ببینید و هم پیکچر رو. اجازه بدین اینو پلی کنیم. 1.13 1.13 Describing people. 1. Appearance. 2. She has curly red hair. 3. She has long, straight hair. 1. She has big blue eyes. 6. She has short, blonde hair. 6, sorry. 5. 5, He has a beard and a mustache. beard and mustache. 4. He's bald. Bald. 7. He's very tall and thin. اینه. 9. He's medium height and very slim. 8. He's short and a little overweight. خب واژگانی که داشتیم بچه ها، مثلا واژه curly یعنی فرفری، کدوم گزینه بود؟ مثلا نمبر 2 موی فر داره. واژه هایی که ببینم احتمالاً معانیش جدید باشه. خب مثلا واژه beard یعنی ریش، گزینه 5 هست، پیکچر 5 هست. و ماستش یعنی سبیل. اسپلینگاشو دقت کنید بچه ها، بیرد و ماستش. بعد برای پیکچر 4 گفتش که بالد یعنی بدون مو. و مثلا واژه میدیم هایت یعنی قد متوسطی داره، حالا قدش متوسطه. و very slim برای گزینه در واقع پیکچر 9 بود. و واژه overweight بچه ها در واقع یعنی در واقع شکل مؤدبانه فت هستش که فت میدونید به معنی چاق هست. overweight مثلا بگیم یک مقدار اضافه وزن داره، مثلا میخوایم اینجوری مؤدبانه با یکی صحبت کنیم. حالا این پایین در موردش حرف میزنیم که he's short and a little overweight. picture 8 بود. برای موی صاف هم که گفت straight hair. number 3 long straight hair یعنی موی صاف و بلند. برای number 6 هم گفتش که
short blonde hair، موی بلوند یا بور کوتاه. و نمبر 1 هم که clear هست دیگه، درسته. big blue eyes بود. yes، خودش انجام داده. she has big blue eyes. خب این هم از واژگانی که بایستی مرور میشد. خب حالا بریم سراغ این باکسه بچه ها. فقط بچه به عنوان یه تمرین، چون خیلی تمرین خوبی هست، یعنی کلا این درس بچه ها بسیار کاربردیه. میخواین حالا در مورد یکی صحبت کنید، خواهرتون، برادرتون، یه تمرین حالا خودش داده، گفته cover the phrases and look at the photos, test yourself or a partner. گفته این عبارت ها رو بگیرید و روش کاور کنید و این افراد رو، ویژگی های ظاهریشون رو بگید. حالا یه تمرینی که خودم میخوام بدم بچه ها و بایستی صداتون رو هم ضبط بکنید، این هستش که در مورد یکی از دوستانتون و یکی از اعضای خانواده‌تون انتخاب میکنید و با توجه به ویژگی های ظاهری که الان یاد گرفتیم با هم توصیفشون میکنید. با کدوم کوئسچن؟ با این کوئسچن what does he or she look like؟ چه شکلیه؟ what does he or she look like؟ چه شکلیه؟ مثلا what does your sister look like؟ خواهرت چه شکلیه؟ what does your friend look like؟ دوستت چه شکلیه؟ و حتما در ابتدای ریکوردینگتون، یعنی صدا، اون وایسی که دارین ضبط میکنین، این پرسش رو میپرسید و بعد شروع میکنید به توصیف دوستتون. باز دوباره میایین همین کوئسچن رو میپرسید در مورد یکی از اعضای خانواده‌تون. حالا این بار توضیح میدین. 1 minute باید دوتاش طول بکشه. اوکی. خب بریم سراغ این باکسه. گفته که using two adjectives together. این نکته بسیار خوبی است بچه ها، وقتی که میخواید بیش از یه دونه adjective برای یک noun بگین، چطوری اینا رو بچینید توی، یعنی اوردر صحیحش چطور هست. Adjectives go in this order. میگه که صفت ها به این ترتیب میاد. size، اول در مورد سایزش میگیم، اندازش. style و color. مثال و بعد هم که noun. مثال زده، مثلا she has long straight blonde hair. خب long میشه چی بچه ها؟ سایز. straight ستایلشه و رنگش چیه؟ blonde. مثلا my brother has مثلا short curly black hair. به ترتیب این گزینه ها. این گرامر رو بچه شما، یعنی آره دیگه، این گرامر رو در کتاب امریکن 4 در واقع بهش برخواهیم خورد. حالا البته به امید خدا بتونم یعنی فرصت کنم که امریکن 4 رو هم ضبط بکنم و اونجا به صورت یک گرامر مستقل اصلا این رو کار خواهیم کرد. اینم از این. مثال بعدیش هم ببینیم. he has big size brown eyes. حالا اینجا 2 تا adjective داره، فقط size و color. در مورد مقایسه بچه واژه های thin و slim هست و fat و overweight. thin and slim are both the opposite of fat. میگه thin و slim دوتاش متضاد واژه fat هست، اما but slim وقتی میگیم که اسلیمه بچه thin in an attractive way، یعنی یک لاغری که اون لاغریش مثلا جذابه، attractive، اسلیمه. fat چیه بچه ها؟ is not very polite، خیلی مؤدبانه نیست. it is more polite to say someone is a little overweight. میگه مؤدبانه تره، more polite. adjectiveش چیه بچه ها؟ comparative adjective دیگه، درسته؟ از کتاب 1. more polite. بگیم که to say is a little overweight، یک کمی چیه؟ اضافه وزن داره، وزنش زیاده. خب
واژه‌های handsome و beautiful. handsome is used for men. میگه واژه handsome رو خب برای آقایون استفاده میکنیم و beautiful رو برای خانم ها. واژه‌های good looking و attractive. good looking یعنی بچه مثلا میگیم خوش تیپ. attractive هم یعنی جذاب. are used for both men and women. برای هم خانم ها و هم آقایون. اینم از appearance. حالا بریم سراغ قبل اینکه بریم personality بچه questionش چی بود؟ What does he or she look like؟ اصلا در مورد خودتون میخوام بپرسم. من دارم مثلا از پشت تلفن با شما صحبت میکنم، هنوز ندیدمتون. What do you look like؟ مثلا تو چه شکلی هستی؟ Number 2 personality. What's he or she like؟ کوئسچنش رو یه بار دیگه میگم. What's he or she like؟ میگه مثلا اخلاقش چجوریه، چه مدلیه، کاراکترش چیه. مثلا she's friendly, she's funny, she's lazy. خب part A گفته match the adjectives to the definitions. اینجا بچه 8 تا definition داریم و 8 تا word. خودش یکی رو انجام داده، ما بایستی اینها رو مچ بکنیم. اینجا بچه من توصیه میکنم استاپ کنید فیلم رو، خودتون این بخش رو ابتدا انجام بدید و بعد بیایید با فیلم چک بکنید. خب number 1 a person who is open and warm. میگه شخصی که مثلا روی بازی داره و خونگرمه. خب friendlyه. این اپوزیت رو بچه حالا پایین میخونیم. این اپوزیت یعنی متضادش رو فعلا کاری نداریم. number 2 گفته a person who talks a lot is. شخصی که خیلی صحبت میکنه چیه؟ خب talkative. number 3 ببخشید بچه عدسم گرفت ولی نیومد. number 3 a person who likes giving people things. یه کسی که دوست داره به مردم یعنی بخشنده باشه، حالا در قبال مردم چیزی بده به مردم. خب این آدم generous. number 4 a person who's friendly. friendlyه که الان بالا خوندیم. and good to other people و با بقیه خوب هست. این میشه kind. number 5 a person who doesn't want to work is. شخصی که میگه دوست نداره کار بکنه. lazy. number 6 a person who makes people laugh is. میگه شخصی که باعث میشه مردم بخندن، باعث خنده مردم میشه funny. و number 7 a person who is quick. سریع at learning. در یادگیری. and understanding و فهمیدن چیزها میشه smart. و number 8 a person who can't talk easily. شخصی که نمیتونه به راحتی صحبت کنه با افراد. he or she doesn't know. ببخشید من اینو بد خوندم. a person who can't talk easily to people he or she doesn't know. میگه شخصی که نمیتونه به راحتی با افرادی که نمیشناسه صحبت بکنه چیه؟ shy. خجالتیه. حالا در قسمت بی بچه ها همین ادجکتیف هایی که الان کار کردیم اپوزیتش رو به ما داده، یعنی متضادش رو، و بایستی ما تشخیص بدیم که حالا متضادش چی است. این بخش رو هم بچه ها اول انجام بدین و بعد بیاین چک کنین. من این قسمت رو پلی میکنم، بعد همزمان بچه ها میاد هم این ستون رو میخونه، ستون ادجکتیو و اپوزیتش رو. خب 1.14 ببخشید بچه ها واقعا خیلی واقعا این آلرژی داره منو اذیت میکنه. خب 1.14 2. Personality. 1. Friendly. Unfriendly. 2. Talkative. Quiet. 3. Generous. Cheap. 4. Kind. Unkind. 5. Lazy. Hardworking. 6. Funny.
Serious. 7. Smart. Stupid. 8. Shy. Extroverted. خب خیلی بچه واژه های خوبی داشتیم. یه بار دیگه من خودم حالا اینها رو میگم. friendly و unfriendly متضاد. نمبر 2 talkative بود و کسی که ساکته quiet. نمبر 3 generous بود، متضادش میشه cheap. cheap بچه یه معنی دیگه هم قبلا ازش یاد گرفتیم، یعنی ارزون. حالا در مورد افراد یعنی خسیس مثلا. واژه stingy رو هم میتونیم به عنوان opposite generous به کار ببریم. خب کجا بودیم؟ Number 4 a person who's friendly. kind بود که oppositeش میشه unkind. و number 5 lazy بود که oppositeش میشه hard working سخت کوش. number من بالا پایین میکنم شماره رو گم میکنم بچه. خب number 6 a person who makes people laugh funny بود که متضادش میشه serious. بعد number 7 هم که smart بود که متضادش میشه stupid یعنی ابله یا احمق. number 8 هم a person who can't talk easily که shy بود و متضادش بچه میشه extroverted. برای واژه extroverted بچه حالا یه متضاد شاید مثلا حالا از دید روانشناسی بتونیم introverted بگیم، درونگرا برونگرا. حالا شای اینجا اومده شای رو متضاد extroverted گذاشته. اوکی اینم از این بخش بچه ها. ببینیم که باز خودتون دیگه بچه ها تمرین کنید اینها رو برای همون دوستتون و اون شخصی که انتخاب کردید از خانوادتون. حالا این بار در مورد پرسونالیتیش صحبت بکنید. باز این سوال رو تاکید میکنم what's he or she like. آخرش هم بچه ها بیاین صادقانه خودتون رو توصیف کنید. what are you like. شما چه شکلی هستین؟ ویژگی اخلاقی. 1 دقیقه حالا چون خودتونم میخواین توصیف کنید 1 دقیقه و نیم. خب اینم از این. بریم ببینیم اینجا چی گفته. What does she look like? What is she like? خب اینها رو الان همه رو صحبت کردیم. عبارت دیگه ای هست که بخوایم بگیم no. اوکی خب برگردیم پیج. بچه این سفر خیلی تمرین کنید. واژه های بسیار خوبی بود. باز تاکید میکنم بچه ها تمرین راز موفقیت یک زبان آموز است. تمرین مستمر. خب صفحه چند میخواستیم بریم بچه ها؟ میخواستیم بریم 8 که بایستی بزنیم 10. خب بله رسیدیم حالا به پارت دی که این ریدینگ رو قرار هست کار بکنیم. واژه دیت رو بچه ها ببینید 3 تا معنی من براش گفتم. فعل هم هست بچه ها. Please date my dad. کلا بچه این flexibility یا انعطاف زبان انگلیسی ما یه واژه رو میتونیم هم فعلش کنیم هم اسمش کنیم. از این نظر خیلی زبان قابل انعطافیه. خب بریم سراغ پارت دی. گفته که now read the article. گفته که این مقاله رو این آرتیکل رو بخونید. حالا این بخش رو بخونیم در مورد شارلوت and her father Clint. Find the information about Clint. چه informationی رو بایستی پیدا کنیم؟ his age سنشو، his job شغلشو، his marital status یا status وضعیت ازدواجش یا تأهلش، his personality شخصیتش، ویژگی اخلاقیش، یعنی his perfect partner. perfect partner یا پارتنر بی‌نقصش. حالا ببینیم منظورش چی هستش. منظور یعنی از دید این آقا perfect partner کیه.
و البته پارت ای رو هم بایستی بیاییم پاسخ بدیم. کوئسچناش رو بچه بخونیم. Why does Charlotte want to find Clint a partner? چرا شارلوت میخواد برای کلینت یه پارتنر پیدا کنه؟ Number 2, how do we know that Charlotte and Clint are close? چطور میفهمیم که شارلوت و کلینت close هستن، یعنی نزدیک هستن به هم؟ What was dating like when Clint was young? میگه قرار گذاشتن یا دیتینگ زمانی که کلینت جوان بوده چه مدلی بوده، چه جوری بوده؟ و number 4, how does Clint find dates now? امروزه یا اکنون کلینت چگونه اون دیت ها رو پیدا میکنه، گزینه ها رو حالا پیدا میکنه؟ و how has Charlotte helped him? شارلوت کمکش کرده. how چگونه کمکش کرده؟ اوکی. اوکی خب بریم بخونیم اینو. So how was the date? قرار چگونه بود؟ یا اون فرد حالا بریم جلو بچه یه چیز دیگه هم بهتون میگم. خب بخونیم اینو. You probably think this is a parent asking the question on their to their child. میگه شما احتمالا فکر میکنید یک parent هست، یکی از والدین هستش که این سوال رو از بچهش میپرسه. کدوم سوال؟ این سوال. So how was the date? ای بابا. But many children are now helping their single parents find love too. میگه اما بسیاری از بچه ها امروزه کمک میکنن به والدینشون که سینگل هستن، یعنی حالا سینگل بچه چون مثلا والدین قبلا ازدواج کردن دیگه، مثلا بگیم تنها هستن. single parents find love too. میگه به والدین سینگلشون کمک میکنن که یک عشقی رو پیدا کنن. Clint Boucher, a 52-year-old businessman, was divorced 10 years ago. میگه این آقای کلینت بوشه یک بیزینسمن 52 ساله 10 سال پیش طلاق گرفته. divorced. His daughter, 26-year-old Charlotte, دخترش شارلوت 26 ساله, doesn't want her dad to end up alone. میگه نمیخواد که پدرش زندگیش رو به تنهایی تموم بکنه. یا به تنهایی آره دیگه end up تمام کند، به پایان برساند. Her mom remarried 5 years ago. مادرش 5 سال پیش ازدواج مجدد کرده. And Charlotte has a boyfriend. و خود شارلوت هم یه دونه دوست پسر داره، یه boyfriend داره. Charlotte and Clint are very close. میگه شارلوت و کلینت خیلی به هم نزدیکن، یعنی خیلی با هم رابطهشون صمیمیه. They often go out together in the evening. They're planning a trip to India for later in the year and they're both Bruce Springsteen fans. میگه که اونا اغلب با هم دیگه غروبا میرن بیرون، دارن یک تریپی رو، یک سفری رو به هندوستان در واقع پلنشو میچینن و they're both و هر دوتایشون طرفدار بروس اسپرینگستین هستن. But Charlotte thinks, اما شارلوت فکر میکنه که Clint needs a new partner and he agrees. شارلوت فکر میکنه که کلینت یعنی پدرش یک پارتنر جدید نیاز داره و او هم موافقه. او هی برمیگرده به پدرش دیگه. My dad is the perfect man, she says. میگه پدر من اون مرد بی نقصه. He's warm, خونگرمه. He's generous, دست و دلبازه، بخشنده است. He knows how to look after a woman. میدونه که چجوری از یک زن مراقبت کنه.
How to treat a woman. چگونه با یک خانم یا با یک زن رفتار کنه. بچه واژه look after یک phrasal verb هست که توی همین کتاب میرسیم به phrasal verb ها. look after که با هم جمع میشه یعنی مراقبت کردن. با هم جمع میشه یعنی منظورم با هم میاد. He's a gentleman و خب جنتلمنه. He's always the one who pays on dates. میگه که شخصیه که همیشه توی قرارها اون در واقع پرداخت میکنه، حالا اون پولی که برای هر چی که هست، حالا مثلا برای رستوران، کافه. He's romantic and he's fun. رومانتیکه و فانه. این معنی فانو بچه الان بهتون نمیگم چون قرار هستش بعد با فانی مقایسش کنیم ببینیم تفاوتش چیه. I don't mind spending Friday and Saturday nights with my dad and that says a lot. I'm only 26. Don't mind که بچه یادتون هست میگه از این که مثلا جمعه ها و شنبه ها شبهای جمعه شب ها و شنبه شب ها رو با پدرم بگذرونم اوکی از نظر من. And that says a lot. I'm only 26. اوکی بریم ادامهش. بچه باز این موزل در هم پیچیده نویسی این تکست ها. خب dating in the 21st century is very different from when Clint was young. میگه که قرار گذاشتن یا دیت گذاشتن در قرن 21 خیلی متفاوته از اون زمانی که کلینت جوان بوده. Internet dating has changed everything. میگه که قرار گذاشتن اینترنتی همه چیز رو تغییر داده. It's difficult now just to walk over to a woman and ask her, can I buy you a drink? میگه که الان این سخته که با یک خانومی راه بری walk over to a woman با یک خانوم و ازش بپرسی که میتونم برات یه دونه نوشیدنی بخرم. He says که یعنی کلینت میگه Before when you met people face to face there was sometimes spark, a feeling of romantic destiny. میگه قبلا وقتی که افراد رو فیس تو فیس ملاقات میکردیم there was sometimes گاهی اوقات یه سپارکی بود، یک جرقه‌ای بود، یک نوری بود. A feeling of romantic destiny یک احساسی از سرنوشت رومانتیک. You don't get that from someone's profile picture. حالا میگه همچین سپارکی رو از عکس پروفایل افراد نمیتونی بگیری، این احساس رو نمیتونی بگیری. Charlotte wrote Clint's dating profile for an online dating website. میگه که شارلوت نوشته برای در واقع پروفایل دیتینگ کلینت، حالا اومده یه پروفایل درست کرده، منظورش این هستش برای آنلاین دیتینگ وبسایت، یه وبسایت دیتینگ، وبسایت قرار گذاشتن آنلاین. چه ترجمه شد بچه؟ همش انگلیسی بود. آنلاین دیتینگ وبسایت. خب چون حقیقتا هم اینجوری واقعا تو پرژن ما داریم استفاده میکنیم، آنلاینه، وبسایت. Clint would like to meet a woman who works. میگه کلینت تمایل داره که یک زنی رو ملاقات کنه که who works که کار میکنه. Preferably a business woman. ترجیحاً یک خانوم بیزینسی باشه، یه تاجر زن باشه، مثل خودش که بیزینسمنه، حالا میخواد مثلا همسرش هم بیزینس وومن باشه. Someone who's independent. شخصی که مستقله، independent but funny and smart. اما باعث خنده میشه و باهوشه. He has had several dates. میگه چندین دیت داشته، چندین قرار داشته. But none of the women were right for him. اما هیچ کدوم از اون زنها مناسب اون نبودن.
He and Charlotte are still looking. اون و شارلوت هنوز دارن looking دارن سرچ میکنن یا دنبال میگردن. I'm always hopeful, he says. من همیشه امیدوارم. I really believe that sooner or later I'm going to find the one. میگه که من باور دارم واقعا باور دارم که دیر یا زود قرار هستش که اون یه نفر رو پیدا کنم. خب این sooner or later بچه توی پرژن ما در واقع چپه میگیم دیر یا زود، اما توی انگلیسی میگیم در واقع بخوایم ترجمه تحت لفظی بکنیم زود یا دیر یا زودتر یا دیرتر. خب اینم از این. خب حالا بریم پاسخ بدیم. His age بچه 52 بود. His job businessman. His marital status divorced. Personality گفته بود که generous و he pays on date. gentleman و کجا بود؟ he's warm. He's generous. He knows how to look after a woman. And he's a gentleman. خب his perfect partner هم که پارتنر بی‌نقص از دید، حالا پارتنر ایدئال بگیم مثلا بی‌نقص بگیم، از دید کلینت گفته بود که اینجا بود would like to meet a woman who works. شخصی که کار میکنه و ترجیحاً یک بیزینس وومنه، ایندیپندنت، فانیه و سمارته. خب اینم از این بچه ها. بریم سراغ پارت ای. گفته که این پرسش ها رو پاسخ بدیم. Why does Charlotte want to find Clint a partner? چرا میخواد که شارلوت میخواد برای پدرش پارتنر پیدا کنه؟ چون گفته بود که she doesn't want her dad to end up alone. Number 2, how do we know that Charlotte and Clint are close? چگونه میفهمیم که اینا با هم صمیمی‌اند؟ خب اینجا بود. نکنین. They often go out together in the evening. They are planning a trip to India for later in the year and they are both blah blah blah. خب اینم از این. Number 3, what was dating like when Glenn was young? خب دیتینگ چه شکلی بود وقتی که یانگ بودن؟ اینجاها بود. گفته بود که دیفرنته. آره dating in the 21st century very different. Internet dating has changed everything. چگونه بوده؟ before از اینجا بچه پاسخش میشه before یعنی قبلا when you met people face to face تا حالا میتونیم تا آخرش بنویسیم تا این قسمت تا profile picture. و پرسش پایانی الان چگونه پیدا میکنه؟ خب پاراگراف آخر گفته بود دیگه شارلوت براش یک دیتینگ پروفایل در واقع درست کرده روی یک دیتینگ وبسایت. نمازین. خب حالا بریم سراغ پارت اف بچه ها. تفاوت واژه‌های فان و فانی. ببینیم که تفاوتاش چی هست. حواستون باشه که کدومو میخواین در چه کانتکستی استفاده بکنیم. حواسمون باشه در واقع. Number 1, a person who makes you laugh. یه شخصی که باعث خنده شما میشه. And number 2, a person who you can have a good time with. شخصی که بچه باعث خنده میشه funny. و شخصی که در واقع شما میتونید باهاش یک تایم خوبی رو داشته باشین، بهتون خوش میگذره، فانه. He's fun. مثلا she's fun. My sister is fun. اما اگه مثلا همون سیستر باعث خنده من میشه، حالا با کاری که انجام میده مثلا با مزه است اینا،
کاری بامزگی انجام میده و باعث خنده میشه فانی هست. اینو دقت داشته باشین. خب اینم از این. خب در پارت جی یک کوئسچن پرسیده، نظرتون حالا بگید. Do you think Charlotte is the best person to help find her dad a date? Why? فکر میکنید که شارلوت بهترین شخص است که کمک کنه به پدرش که یک دیت پیدا کنه، یک گزینه پیدا کنه. حالا وای چرا؟ نظرتون رو بگید و در واقع یه تمرین اسپیکینگ کوچک باشه. خب بریم پیج بعدی بچه‌ها. در قسمت گرامر ما قرار هست سیمپل پرزنت رو فقط یه ریویو بکنیم. گرامری هستش که خب کار شده دیگه، اون مطالبه، یعنی دیگه یعنی لازم نیست که حالا به صورت دیتیل بیایم دوباره گرامر رو توضیح بدیم، فقط یک مرور هست. خب گفته که complete the chart. positive I, you, we, they. I need a new partner. برای he, she, it. خب باید یه دونه اس به فعلمون اضافه کنیم. He needs a new partner. نگاتیوش I don't want my dad to end up alone. حالا برای she, he, it auxiliary من چی بود بچه ها؟ نگاتیو doesn't. She doesn't want her dad to end up alone. برای question what kind of person do you want to meet? auxiliaryش do هست. برای he, she, it does میشه. what kind of person does he want to meet؟ اونم از این. در پارت B گفته که check the correct sentences. number 1 they often go out together. They go out often together. با توجه به استراکچر دو تا جمله کدوم یکی درسته بچه ها؟ زمانی که ما گفتیم adverb of frequency داریم مثل always, often, sometimes, never، به همراه فعل اصلی بخوایم بیاریم، ابتدا اون adverb میاد و بعد فعل اصلی. خب پس number 1A درسته. number 2 he always is the one who pays. He's always the one who pays. حالا همین adverb of frequency اگه با فعل to be بیاد، اون فعل to be در واقع ارجحیت داره بر adverb of frequency. He is یا he is always the one who pays. پس B درسته. بریم صفحه 126. خب simple present. بعد من یه لحظه سکوت میکنم بچه ها، اینا رو یه نگاه بکنید. میبینید مثبت فعل به صورت بیس میاد، منفیش don't میاریم. question میخوایم بسازیم باز با auxiliary do در ابتدای جمله. و short answer ها باز با do و don't. اگه سوم شخص باشه does, doesn't. فعلمون اس سوم شخص میگیره، منفی کردنش با doesn't. questionش does میاد اول، بعد subject، بعد فعل. اگه همین فعل do و does حالا مثلا منفیش حالا در نظر بگیریم، میخواد توی جمله بیاد و فعلی رو منفی بکنه، باز نمی‌کنید در قبال، یعنی در واقع ارجحیتش بر adverb of frequency. It doesn't often rain here. حواسمون باشه. حالا کاربرد simple present رو باز مرور کرده. We use the simple present for things we do every day, every week or year, or for things that are generally true or always happen. کاربرد simple present بچه ها برای چیزهایی هستش که ما هر روز انجام میدیم یا هر هفته یا هر سال، یا برای چیزهایی که generally true معمولا درست هستن، عموما درست هستن یا همیشه اتفاق میفتن. که همیشه مثلا اتفاق میفتن، مثلا برای اتفاقاتی که در طبیعت میفته، مثلا میگیم
The sun rises every day. این طلوع آفتاب هر روز اتفاق میفته. Okay, we use don't or doesn't in negative sentences. Okay, اینم که دیگه چیزی نیست که بخوایم بگیم. در مورد بچه adverbs و expressions of frequency توضیح بده. خب این adverb of frequency often, usually, never, always رو گفتم الان بهتون در زمانی که در واقع فعلمون to be باشه و یا فعل اصلی باشه. پس گزینه 1 رو یعنی number 1 رو در واقع گفتیم. حالا number 2 چی میگه؟ She gets up early every day. We have English classes twice a week. میگه که expressions of frequency usually go at the end of a sentence. معمولا در پایان جمله میان. اینو فکر کنم بچه جلسه پیشم بهتون گفتم به صورت حالا شاید یه اشاره‌ای کردم. قید زمان و مکان آخر میاد دیگه توی انگلیسی. اینم از این. ببینیم چیز خاصی هست که بگیم. نه دیگه همه رو گفتیم بچه. خب بریم سراغ exercise بچه. Write sentences and questions with the simple present. خب number 1 گفته question بسازین در واقع. Does Anna like music؟ اینا رو بچه من یه موقع سریع‌تر میرم. خودتون انجام بدین و بعد بیاین چک بکنین. Number 2 my sister has a lot of hobbies. یه عالم سرگرمی داره. Number 3 I don't get along very well with my parents. Number 4 my brother studies English at school. Number 5 my neighbors don't have any children. Number 6 what time does the movie start? Number 7 he goes out twice a week. Number 8 we don't often talk about politics. Number 9 how often do you see your brother? And number 10 Sally doesn't go on Facebook very often. Yes. فقط بچه در مورد get along میخواستم توضیح بدم. I don't get along very well with my parents یعنی بگیم مثلا حالا شاید بشه معادلش تو پرژن بگیم آبم توی جوب نمیره مثلا با والدینم، یا نمیتونم مثلا رابطه خوبی با پدر مادرم داشته باشم. get along. حالا بعدش میتونیم یه واژه مثبت بیاریم مثل well. I get along یا مثلا اگه بذاریم مثال بزنم I get along with my مثلا brother very well یا I get along very well with my brother. یا میتونیم مثلا منفیش کنیم I don't get along very well with my brother. این توضیحات جزئی ترش رو بذاریم بعدا این گرامر رو بذارین سریع رد بشه، چون میخواستم هر در مورد get along توضیح بدم و اینکه چی بعدش میتونیم استفاده کنیم. خب پارت B بایستی اینها رو در اردر صحیحش بذاریم. Number 1 I always go to bed before 11. Number 2 Kate hardly ever sees her family. Number 3 we never go shopping on Saturday. Number 4 I go to a dentist. I go to dentist twice a year. Number 5 they sometimes have breakfast in bed. Yes, in bed. Number 6 I usually listen to the radio in the car. I usually listen to radio. آره درسته. دو تا دیگه داره بچه. I usually listen to the radio in the car. Number 7
in the park. Alan runs. Yes, Alan runs in the park every day. Number 8, Sam often in work فعل نیست. Sam is often late for work. یه دیر به سر کارش میرسه. Number 9, John doesn't often go to the movies. Number 10, I visit my mom once a month. میگه در ماه یه بار مادرم رو ملاقات میکنم. خب اینم از این. بریم پیج 9. خب در قسمت pronunciation بچه ها صداهای در واقع قرار صدای اس جمع رو در واقع کار بکنیم که این هم باز مرور هست. مال نون نیست، مال ورب. ساری اس سوم شخص رو در واقع میخوایم صداش رو کار بکنیم که در واقع این هم مرور هست. خب بریم سراغ 1.17. اوکی بچه، ترک 1.17 حاضر هست. بریم با هم گوش بدیم صداها رو. در واقع هم اس سوم شخص رو گفته که یعنی در فعل ها و هم اسم ها بچه ها. هم ورب هم نه. خب بریم گوش بدیم این قسمت رو. 1.17 Snake. He likes going to concerts. He meets interesting people on dates. Zebra. Z. He pays for their meals. He wears nice clothes. Is. He uses reading glasses. He relaxes with boxes of chocolates. حالا چه جاهایی بچه ها این اس صدای س داره یا کجا صدای ز داره یا از بستگی به صدای آخرش داره. مثلا بچه ها در واژه مثل لایک که آخرین صدایی که ما در این واژه میشنویم چیه؟ ک هستش. زمانی که اس سوم شخص میاد اضافی میشه این اس در واقع صدای س داره. یا بعد از مثلا صدای ت، کانسرتس، میتس، دیتس. وقتی میگیم بچه آخرین صدا یعنی آخرین صدایی که میشنویم. پس حواسمون باشه منظور صدای هست. مثلا توی همین واژه لایک آخرین حرف ای هست ولی آخرین صدا چیه؟ ک. اینو حواسمون باشه. یا کجاها مثلا صدای ز میده زمانی که مثلا آخرین صدا واول هست، صدا داره. یا ل هستش. یا مثلا در واژه کلوز بچه در واژه کلوز رو حالا نمیدونم قبلا هم گفتم بهتون یا نه، این در واقع بدون اسش اینجوری تلفظ میشه کلوز، مثل the mother یا father. زمانی که میاد اس جمع بهش اضافی میشه اون the دیگه تلفظ نمیشه برای راحتی کار. میشه کلوز. اوکی. اینا بچه یه سری قوانین فونتیکی هست که کجاها اس کجاها زی هست، مثلا وایست آن وایست دیگه اینها در پس در واقع در این کتاب نمی گنجه که بخوایم اینو بگیم، در این مقوله نمی گنجد. فقط در همین حد یاد بگیرید که بعد از کدوم صداها مثلا اس صدای س داره یا ز داره یا از داره. این باکس رو بخونیم. Pronunciation of final S and ES. The final S is pronounced S or Z. گفتیم وقتی که بین دوتا اسلش قرار بگیره بچه دیگه حرف الفبا نیست، در واقع صدا هست. The final ES is pronounced is. After بعد از اینها بعد از C و CH و G و
S و SH X و Z. حالا من نمیدونم چرا اگه منظور صدا بوده چرا بین دوتا اسلش نذاشته بچه ها. البته اوکی منظورش همین حروف هستش دیگه. اوکی مثلا uses glasses relaxes بعد از X میبینید boxes. یا مثلا washes watches به این صورت. در همین حد بچه کفایت میکنه I believe. حالا در پارت B گفته که how do you say the he she it form of these verbs and the plural of these nouns. listen and check. یک شکل سوم شخص یا he she it این فعل ها رو که اینجا داریم چگونه میگیم و یا شکل پلورال این اسامی رو چگونه در واقع تلفظ میکنیم. حالا شما اینجا بچه فیلم پاز بزنید خودتون یک چک بکنید خودتون یعنی بخونید و بعدش بیاین با فیلم چک کنید. خب بریم ببینیم ترک 1.18. اوکی 1.18 chooses, cooks, goes, lives, stops, teaches, Books. Boys. Classes. Friends. Languages. Parents. خب اینم از این بچه ها. خب بریم بچه ها پارت listening number 4 listening part A. گفته که listen to Elspeth Gordon, a journalist talking about a dating experiment. Answer the questions. خب به این خانم السپث گوردن که جورنالیست هست گوش میدیم. در مورد تجربه دیتینگش میگه و به این 4 تا پرسش پاسخ میدیم. قبل از اینکه بچه بریم سراغ لیسنینگ 2 تا واژه رو من گفتم خدمتتون عرض کنم. یکی واژه سوایپ هست که احتمالاً توی گوشی هاتون باید دیده باشید. به معنی بچه حالا میگم به عنوان یک معادل خوب نمیدونم دقیقا چی باید بگم توی پرژن ولی نشونتون میدم روی همین تاچ اسکرین. وقتی که با فینگر حالا اون صفحه رو حرکت میدیم مثلا به left, right, up, down میشه سوایپ. و یکی هم واژه مچ یعنی شخصی که بگیم از لحاظ معیارهایی که حالا شما دارید با شما مچ هست، شخصی که تطابق داره با معیارهای شما. اینم از مچ. خب بریم حالا سراغ لیسنینگ. همینجا فیلم رو بچه پاس بزنید کوئسشنر رو بخونید و بعد برگردین ادامه فیلم. Okay, let's go. 1.19. 1.19 My name's Elspeth. I'm 25, I'm a journalist, and I'm single. It's not easy to meet people. So who can help me? My mother and a dating app. My favorite dating app, called Tinder, shows you photos of possible partners with a little information about them. You look at the photos and swipe, swipe, swipe. Swipe right if you like them, and swipe left, well, swipe left if you don't. If a guy likes you and you like him, you have a match. Then you can start messaging the person, and from this, romance follows. Or so they say. I've tried it, but with no success. So I decide to give my mother my phone. She can swipe all the men she likes, and then look at my matches and choose the people that she likes the best. I've promised to go on a date with the men she chooses. Number 1, what kind of app does Elspeth use? گفتش که Tinder, she uses Tinder. Number 2, what do you do if you like someone? گفت اگر کسی رو دوست داشته باشید swipe right. If you don't like, swipe left. البته بعد از این بچه باز یه سری توضیحات دیگه داد که اون در مورد در واقع دوست داشتن
هم اینکه شما از یکی خوشتون بیاد، هم اون طرف از شما خوشش بیاد. You start messaging and blah blah blah. اون رو اشتباه نگیرین، چون این فقط پرسیده که شما چی کار میکنید اگه از یکی خوشتون بیاد. نمبر 3، مادرش قرار هست چیکار کنه؟ مادرش قرار شد که انتخاب کنه. Her mother is going to choose. Her mother is going to swipe and actually choose the people that she likes the best. نمبر 4، خودش قرار هست چیکار کنه؟ گفتش که قول داد که they're on a date. She promised to go on a date with a man that her mother chooses. اوکی، این از این. حالا در پارت B این خانم السپث 2 از دیت هایی که رفته رو در واقع در موردش توضیح میده، توصیف میکنه که اون دیت ها در واقع انتخاب مادرش بوده. حالا بریم ببینیم که چی میگه در اینجا. خب 1.20 اوکی. 1.20. ببخشید بچه، من استاپ بذارم چون همزمان حواسمون هم به پارت B باشه هم پارت C. در پارت B این کوئسچن رو باید پاسخ بدیم. What does she think of her mom's choices؟ میگه نظرش در مورد انتخاب‌های مامانش چیه؟ و در پارت C بذارید من اینو کلاً بخونم تایتلشو. گفته که listen again and match the phrases to the 2 men. Write J for John or S for Sebastian. Which man do you think Elspeth prefers and why؟ خب در مورد 2 نفر توضیح میده به نام‌های جان و سباستیان. حالا ببینیم که این جمله هایی که از نمبر 1 تا نمبر 6 نوشته کدومش در مورد جان هست و کدومش در مورد سباستیان. بچه شما اگه با یک بار گوش دادن متوجه نمیشین یقینا و حتما برگردونید فیلم رو. اوکی؟ خب ما دیگه به خاطر کار ضبط مجبوریم یک بار گوش بدیم. خب بریم 1.20. اوکی. 1.20. Date 1. My first date is with a nice guy named John. I sit at a table in a cafe and wait for him to arrive. An old man walks towards the table, and for 2 awful seconds, I think it's all a terrible mistake, but he walks past, and then my date arrives. He's very tall, 6 feet 2 inches. Good job, Mom. I'm tall myself, so I always look for tall men, as my mom knows well. We start chatting, and it's all very easy. Mom has good taste. He's a teacher. We get along well, and it's a fun date, but sadly there isn't a spark. So I try again. Date 2. I arrive a little early again, and I sit there waiting for Sebastian to arrive. Suddenly, I realize that I can't remember anything at all about him, not even where he's from. Then he comes through the door, tall, dark, and handsome. Mom, you're amazing, I say to myself. He's from Argentina, but he lives in the U.S. He's a real gentleman. At the end of the evening, he asks for a second date. Mom is very happy. I agree to the date, but I don't really think it's going to work. پارت B پرسشش که what does she think of her mom's choice؟ گفتش که my mom has a good taste and برای کلا یعنی انتخابای مادرش رو دوست داشت. میتونیم بگیم she likes her mom's choices and she thinks her mom's choices are amazing. حالا طبق چیزی که خودش گفت mom you are amazing. در پارت C بچه نمبر 1 رو در مورد he's tall, dark and handsome در مورد سباستیان گفت. نمبر 2 he's very tall این برای جان بود. نمبر 3 he's a teacher اینم فکر کنم جان بود بچه ها اگه
اشتباه نکنم. اگه اشتباه میکنم بچه حتما کامنت کنید، چون number 3 رو واقعا نمیدونم چرا یادم نمیاد. Number 4, he's from Argentina but he lives in the US in a very Sebastian Gov. Number 5, there isn't spark. اینو هم برای سباستیان گفت دیگه، یا برای جان گفت. حالا اینو دوباره بچه باید گوش میدم، به صورت ساب تایتل خواهم نوشت. ببخشید من نمیدونم چرا این دوتا رو یادم رفت. He's a real gentleman هم برای سباستیان گفت. اوکی. اینجا اگه دوباره گوش میدم اشتباه کرده باشم به ساب تایتل میکنم، زیر فیلم میذارم. اوکی؟ Don't worry. به هر حال بچه واقعا اشتباه پیش میاد. I'm really sorry. گاهی واقعا مغزم یک مقدار خسته است و یه لحظاتی یه کوچولو ممکنه به هر حال حواس آدم پرت بشه. I'm sorry. خب بریم سراغ پارت D. Now listen to the third date. میگه به دیت سوم گوش بدین. Is it a success? What do you think the message is from? خب بریم 1.21 دیگه، درسته؟ Yes, 21. 1.21. Date 3. Date number 3 is George. He suggests a restaurant near the river. I arrive early. I'm definitely the most punctual person in the world. I stand outside, very confused. The restaurant is closed. For a moment, I think Mom finally got it wrong. But a few minutes later, he arrives. He just didn't know the restaurant was closed. We go somewhere else and start chatting. He tells me he works in IT and is from just outside the city. This guy is a lot of fun. He's very relaxed and interesting. He's traveled a lot. He tells a lot of funny stories. It's all going well, and I'm getting very enthusiastic when my phone pings. خب is it a success؟ به نظر میرسید که success بود. So it is a success. What do you think the message is from؟ به نظر شما مسیج از جانب کی بوده؟ حالا حدس خودتون رو بگید. الان توی پارت بعدی البته میفهمیم که از جانب کی بوده. خب بریم سراغ 1.22. گفته که listen where you write. How does Elspeth feel? Do you think they have a second date? خب 1.22. 1.22. It's all going well, and I'm getting very enthusiastic when my phone pings. It's on the table between us, and it's a text from my mother. Well, how's it going? Is he nice? Love, Mom. George looks at my screen and reads the text. I want to die. اوکی خب مادرش بوده که پرسیده چطور پیش میره؟ How's it going؟ و how does Elspeth feel؟ میتونیم بگیم بچه she feels embarrassed، چون که گفت I wanted to die وقتی که جورج هم تکست رو دیده. Do you think they have a second date؟ به نظر شما یک قرار دومی هم خواهند داشت یا نه؟ حالا به نظر من yes they are going to have a second date. حالا باز نظر شما چی هست؟ You can write your own idea. ایده خودتون رو، نظر خودتون رو بنویسید، اپینین خودتون رو بنویسید. خب در پارت F بچه یه تمرین کوچولو داریم برای speaking. Do you think a member of your family could choose a good date for you? Do you think you could choose one for them? میگه فکر میکنید که یکی از اعضای خانواده‌تون میتونه انتخاب کنه یک دیتی رو، یک گزینه مناسبی رو برای شما برای دیت، و یا اینکه شما میتونید همچین کاری رو برای اونها انجام بدین. 1 دقیقه صداتون رو ضبط میکنین و پاسخ خودتون رو میگید، حالا با ذکر دلایلش دیگه، میتونید یا نمیتونید، چرا.
در پارت 5 بچه speaking and writing گفته که think of a single person you know well. گفته یه فردی که سینگل هست، هنوز ازدواج نکرده در نظر بگیرید، یا ازدواج کرده حالا طلاق گرفته، خلاصه سینگل دیگه، سینگل هست. a family member or a friend، حالا اون شخص میخواد از اعضای خانواده‌تون باشه یا دوستتون. Look at the form below and prepare to give this information about him or her. و به این فرم گفته نگاه کنید و اطلاعاتی که میخواد رو در موردش بنویسید. فرض کنید بچه دارین یک دیتینگ پروفایل برای دوستتون یا اون فردی که در خانواده‌تون مد نظرتون هست، در واقع درست بکنید یک دیتینگ پروفایل و این رو کامل کنید براش. That's it. ببینم چیز دیگه هست توضیح بدیم. اوکی that's it. این هم پایان بچه ها درس امروز که یونیت 1 پارت بی رو به صورت کامل کار کردیم. این درس بچه ها هم یه مقدار طولانی شد، دلیلش هم خب مطالب جدید بود بچه ها، خیلی واژه داشتیم. لطف کنید اینها رو از همین ابتدای کتاب کار کنید. فقط صرفا این نباشه که فیلم ها رو نگاه بکنید و تمرین هایی هم که بچه ها داده میشه لطفاً بگیم اهمیت بدین، پای بند باشین. Okay, that's it. I wish you a very nice time بچه ها. Have a nice time and goodbye.